خواص و ثواب آیت الکرسی. تا حالا به این فکر کردی چرا بعضی آدما حتی وسط سخت‌ترین طوفان‌های زندگی یه آرامش عجیب دارن؟ انگار هیچ ترسی به دلشون راه نداره. شاید راز اون آرامش فقط در یک آیه پنهان شده باشه. آیه‌ای که پیامبر فرمود هر کس بعد از هر نماز بخونتش مرگ رو نمیبینه مگر وقتی که جایگاهش رو در بهشت دیده باشه. آیه‌ای که از عرش نازل شد. در میان آیات نورانی قرآن کریم آیاتی هستند که تنها خوانده نمیشوند بلکه پناه میشوند. آیاتی که نه فقط بر زبان که بر جان انسان جاری میگردند. آیه 255 سوره بقره مشهور به آیت الکرسی از همین آیات است. آیه‌ای که بزرگان دین آن را سید آیات قرآن نامیدند. آیه‌ای که هم ذکر است، هم سپر، هم نور، هم راه. آیت الکرسی تنها یک آیه نیست، بیانی کامل از توحید است. معرفی خدای زنده‌ای که لا تأخذه سنة ولا نوم، نه خواب دارد و نه غفلت. خدایی که مالک زمین و آسمان است. گویی انسان با خواندن این آیه خود را در پناه قدرت مطلق الهی قرار می دهد. امام محمد باقر علیه السلام از امیرالمؤمنین علی علیه السلام روایت می کنند که وقتی آیت الکرسی نازل شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند این آیه از گنج‌های عرش نازل شده است. روایت شده است که هنگام نزول آیت الکرسی تمام بت‌های عالم با صورت به زمین افتادند. ابلیس از این حادثه به لرزه افتاد و گفت امشب حادثه‌ای عظیم رخ داده است. این واکنش نشان می‌دهد که آیت الکرسی تنها یک ذکر آرام بخش نیست بلکه زلزله‌ای در عالم باطل است. آیه‌ای که شیطان را ناتوان می‌کند. رسول اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند هر کس بعد از هر نماز واجب بر خواندن آیت الکرسی مداومت داشته باشد از دنیا نخواهد رفت مگر آنکه جایگاه خود را در بهشت ببیند. دیدن جایگاه بهشتی پیش از مرگ، آرامشی که هیچ اضطرابی با آن قابل مقایسه نیست. در روایتی دیگر آمده است که خداوند می‌فرماید به عزت و جلالم قسم اگر بنده ای بعد از هر نماز فاتحة الکتاب و آیت الکرسی را بخواند او را در بهشت ساکن می کنم. هر روز 70 بار به او نظر رحمت می کنم و 70 حاجت او را برآورده می سازم که کمترین آن مغفرت و آمرزش است. در روایتی از امام موسی کاظم علیه السلام نقل شده است که وقتی شخصی سوره ها را یکی پس از دیگری می‌خواند، حضرت فرمودند وقتی سوره حمد را خواند شکر خدا را به جا آورد، وقتی سوره توحید را خواند ایمان آورد، وقتی سوره قدر را خواند آمرزیده شد و وقتی آیت الکرسی را خواند خداوند امان‌نامه‌ای از جانب خود برای او نازل کرد. آیت الکرسی امان‌نامه‌ای است برای دلهای مضطرب، برای خانه‌هایی که در آن ذکر خدا جاری است، برای انسان‌هایی که می‌خواهند در پناه امن الهی زندگی کنند. امام صادق علیه السلام می‌فرمایند من از آیت الکرسی برای بالا رفتن درجات استفاده می‌کنم. این بیان کوتاه اما عمیق است. آیت الکرسی فقط برای دفع بلا نیست، نردبان رشد روح است. ذکر کسی که خدا را آنگونه که هست میشناسد، زنده، قیوم، بی‌نیاز و دانای مطلق. امام صادق علیه السلام فرمودند هرگاه سوره حمد، توحید، قدر و آیت الکرسی را بخوانید و سپس رو به قبله بایستید و حاجت بخواهید حاجت شما برآورده می شود، زیرا اینها اسم اعظمند. اسم اعظم یعنی کلیدی که در بسته را می گشاید و چه ذکری روشن‌تر از آیت الکرسی که توحید ناب را فریاد می زند. آیت الله وحید خراسانی توصیه می‌فرمایند
ضمن رعایت دستورات پزشکی هر روز دست خود را بر قلب بگذارید و 7 مرتبه سوره حمد بخوانید و صبح و شب 7 مرتبه آیت الکرسی را تا و هو العلی العظیم قرائت کنید. این توصیه پیوند عقل، علم و توکل است. آیت الکرسی آرام بخش دل و تقویت کننده امید است. آیت الله حاج شیخ حسن علی نخودکی می‌فرمودند هرچه دارم از عمل به 5 چیز بعد از هر نماز دارم. یکی از آن 5 عمل خواندن آیت الکرسی است. ایشان می‌فرمودند این عمل از کیمیا هم بالاتر است، زیرا کیمیا طلا می‌سازد اما این ذکر انسان می‌سازد. آیت الکرسی و رفع غفلت. آیت الله سید علی قاضی سالک بزرگ از جمله اعمال ثابت خود را خواندن آیت الکرسی بعد از هر نماز می‌دانستند. ایشان تاکید داشتند که مداومت بر این ذکر انسان را از غفلت بیرون می‌آورد و به حضور قلب می‌رساند. آیت الکرسی ذکر گشایش است، نه فقط برای مشکلات بیرونی که برای گره‌های درونی. آیت الله کشمیلی رحمت الله علیه فرمودند برای دفع شیاطین آیت الکرسی و معوذتین را بخوانید. خانه‌ای که در آن آیت الکرسی خوانده می شود خانه‌ای است که شیطان در آن جایی ندارد. هدیه آیت الکرسی به اموات. رسول اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند کسی که آیت الکرسی را بخواند و ثوابش را به اهل قبور هدیه کند، خداوند در قبر هر مرده‌ای از مشرق تا مغرب نور قرار می‌دهد، قبرشان را وسعت می‌دهد و درجاتشان را بالا می‌برد. چه هدیه‌ای زیباتر از نور! امام باقر علیه السلام فرمودند هر کس آیت الکرسی را 1 بار بخواند 1000 مکروه دنیوی و 1000 مکروه اخروی از او دور می شود. کمترین مکروه دنیا فقر است و کمترین مکروه آخرت عذاب قبر. آیت الکرسی سپر هر 2 جهان است. آیت الکرسی فقط آیه‌ای برای زمان ترس نیست، برنامه‌ای برای زندگی مؤمنانه است، ذکری برای بعد از نماز، پناهی برای شب، نوری برای قبر، آرامشی برای دل و پلی برای رسیدن به بهشت. اگر آیت الکرسی را با فهم، حضور و مداومت بخوانیم، کم کم خواهیم دید که چگونه زندگیمان رنگ امنیت می‌گیرد. امنیت از اضطراب، امنیت از وسوسه و امنیت از تنهایی و چه نعمتی بالاتر از این. از امشب فقط یک تصمیم کوچک بگیر. بعد از هر نماز حتی فقط 1 بار آیت الکرسی رو با توجه بخونی و اگه حس میکنی این ویدیو میتونه دل کسی رو آروم کنه یا امیدی رو زنده کنه، اون رو با عزیزات به اشتراک بذار.